The water still whispers like my ancestors in the alleys. بیشترشون فامیلن. گفتن خورده الان. شما از فامیل کی هستی؟ فامیل کی؟ نه فامیل زاریاییم. آقای؟ اصلا این فامیل زاریش نیدن. حاج خدایا رضا. حاج آقا خدایا زاری. خدا رحمت کنه. خب اگه حسین علیپور صاحبجان علیپور یادتون باشه؟ اینا خب بعضی خدا رگای فامیلی با ما دارن تو آبیز. چه قلعه با ولی بله حیفش متاسفانه از بین. زلزله شو. بله. چی شو. چه نفر کشته شدن. باقی خدا بیامرز حاج قلوم اینجا بود نه؟ حاج قلوم هم یک سروی داشتن و جلوتر بود.